سلام دوستان خوبم، امیدوارم حالتون خوب باشه. امروز اومدیم با یه ابرویی که تتوی قدیمی دارن و میخوان روش کاور بشه. کمی هم بدرنگ شده. اول BSC زایلاپی گذاشتم و روشو کاور کردم و نیم ساعت گذاشتم که بمونه. حالا بعد از نیم ساعت میخوایم شروع کنیم کارو. پاشور معمولا با سوزن یکسر یا تکسر انجام میشه و بهتره که از سوزن‌های نانو استفاده کنید چون هم عمق سوزنش خیلی کمتره، ظریف‌تر انجام میده خطوط رو و ماندگاری بهتری هم دارن. بهتر خطوط رو به حالت سروک‌های فی بزنید تا هم خوشگل‌تر بشه هم طبیعی‌تر دیده بشه توی ابرو. اگر تازه کار هستید و نمیتونید خطوط رو به حالت استروک‌های فی بزنید، بهتر قبل از اینکه شروع به کار کنید خطوط رو با خودکار برای خودتون نقاشی بکشین. من به هنرجوها میگم که تقلب کنید تو این کار. قبلش با خودکار 30 کلاس بهتره. با خودکار 30 کلاس طراحیشو بکشین حتما، بعد شروع کنید با سوزن بزنید که جایی رو اشتباه نزنید. دوستان چون من میدونم دیگه کجاهای ابرو خالی داره و نیاز داره به هاشور زدن، دیگه قبل BSC یا بعد BSC طراحی دور ابرو رو انجام نمیدم. اما شما مخصوصا اگه مبتدی هستین حتما قبلش طراحیتون رو انجام بدین، چون یه جا اگه بالاتر یا پایین تر بزنین میبینید ابروی مشتریشون زمین تا آسمون متفاوت میشه. حتما قبلش طراحی ابروتون رو انجام بدین، بعد شروع به کار کنید. اول بی‌حسی طراحی، بعد شروع به هاشور زدن کنید. قبل از شروع به کار کردن هم هر دو تا ابرو رو با هم طراحی کنید حتما که قرینه سازیاشو انجام بدید، بعد شروع به کار کنید. هم اول کار قرینه سازی انجام بدین، هم آخر کار که مشتری کارش تموم شد ازش بخواین که بشینه از روبرو ابروهاشو نگاه کنید و هر جا کم و کاسی داشت واسش بزنید. کشش پوست توی تمام نقاط ابرو خیلی مهمه. از 3 جهت حتما باید بکشید ابرو رو، هم از بالای ابرو و هم از پایین. سعی کنید دستتون رو جوری بذارید که روی چشم مشتری زیاد فشار نیاد.
اما کشش پوستتون کامل باشه. مخصوصا برای کسایی که خیلی پوستشون چروک داره باید کشش داشته باشید، ولی نه زیاد، چون کشش زیادی برای کسایی که خیلی بیش از حد پوستشون چروک داره باعث میشه وقتی شما دستتون رو برمی‌دارید و خط رو با کشش زیاد زدید اون خط هم چروک بیفته. پس مواظب باشین. کشش متوسط باید داشته باشین. برای افراد جوان اشکال نداره اگه زیادی هم کشش داشتین، اما برای افرادی که بیش از حد چروک دارن زیاد نباید بکشید. الان این خانم چروکشون زیادی نیست، پس باید متوسط واسهشون کشیده شه. زاویه دست معمولا باید 90 درجه روی پوست مشتری باشه، مگر دنباله ابرو یا تاج که یه ذره دست کج‌تر و به سمت پایین‌تر میاد. حتما زاویه دست رو تو همه نقاط ابرو دقت کنید. برای انتخاب رنگ برای این ابرو بهتره که به تتوی قدیمیشون نگاه کنیم، چون قرار بدرنگی تتوی قدیمی رو ما بگیریم. تتوی قدیمیشون خاکستری یا دودی شده، پس ما بهتره که توی ترکیب رنگمون از خنثی کننده هم استفاده کنیم. ایشون نمیخواستن که رنگ ابروهاشون روشن بشه، رنگ ابروی تیره میخواستن. من از دارک مارک پرتی استفاده کردم. شما میتونید از دارکست پرما یا براون 3 از آکادمی فی استفاده کنید. از هر کدوم از رنگا که استفاده میکنید ایراد نداره، فقط حتما باید خنثی کننده 1 الی 2 قطره نارنجی هم داخل ترکیب رنگتون بریزید تا اون دودی ابرو رو خنثی کنه. اگر ما خنثی کننده سبز بریزیم تو این ترکیب به شدت تشدید میکنه، چون سبز یه ترکیبی از آبی داره. یعنی اگه ما یه رنگ زیتونی غالب رو بخوایم براشون استفاده کنیم حتما این ابرو تیره تر و خاکستری تر میشه بعد از زمان هیلش. پس بهتر از خنثی کننده نارنجی هم یه قطره توی ترکیب رنگمون استفاده کنیم. اگر ایشون یه رنگ روشن و متوسط میخواستن بهتر بود که از یک رنگ گرم متوسط استفاده کنیم، مثل براون 2 از مارک فی. خیلی بهتر جواب میده واسه این پوست، مخصوصا اینکه پوستشون خشکه. فی خیلی بهتر جواب میده. عمق سوزن رو بهتر روی 1 تا 1.5 بذارید و با چشمی حتما دقیق کنید، چون دستگاه های الان زیاد دقیق نیستن. فقط دستگاه های آمیان که دقیق اندازه سوزن رو میارن بیرون. روی 1 تا 1.5 بذارید و فقط نیم تا 75 میلی از سوزن رو وارد پوست کنید.
من برای پاک کردن رنگ اضافی روی ابرو همیشه از مایع کلینزر دستات خودم استفاده میکردم، اما چون بیشتر هنرجوان میگفتن که مایع کلینزری که از بازار میخریم زیاد پاک نمیکنه، منم از اون گرفتم که ببینم واقعا همینطوریه یا نه. آره درسته، متاسفانه مایع کلینزرهای بازار اگر مخصوصا ارزوناشو بخرید خیلی بد پاک میکنه رنگو از روی پوست. بهتره که یا مایع کلینزر خیلی عالی بخرید، بهترین مارکو بخرید، یا اینکه به تلگرامم پیام بدید تا واسهتون ارسال کنم. بعد از اینکه خطوط اولیه رو زدیم بهتره پاک کنیم و دوباره خطوط ثانویه رو بزنیم و جاهایی که فکر میکنیم خالی و رنگ نگرفته رو تکرار کنیم. توی دور اول و مخصوصا خطوط اولیه‌ای که میزنید مطمئنا خطوط خیلی کم رنگ تره. اصلا نگران نباشید بچه‌ها، هیچ ایرادی نداره. سعی کنید تا جایی که میبینید خطوط ثانویه رو بزنید و بعد روش مکس رنگ بذارید تا خطوط پر رنگ تر بشه، بعد تکرار بعدی رو بزنید که راحت تر دیده بشه خطوط. اگر جایی از خطوط رو حس کردید که خیلی بالاتر یا خیلی پایین تر زدید یا یه جاش دیگه بیش از حد خالیه، سعی کنید همون اول کار شروع نکنید اونا رو پر کنید یا درستشون کنید. صبر کنید کل ابرو رو بزنید تموم که شد، بعد به مشتریتون بگید بشینه، از روبرو نگاه کنید، حتی خطا رو از روبرو نگاه کنید دوستان. وقتی که مشتری دراز کشیده است یا به حالت خوابیده است، ابروها تابتان میشه یا مثلا یه جای ابرو یه ذره فرمش بالاتر یا پایین تر میاد. پس نگران نباشید همون اول. اگه بیاین مثلا اون جایی که خالیه رو بزنید دوباره، احتمال داره موقعی که میشین و نگاه میکنید اون تیکه اضافه باشه. پس حتما بر اساس طراحی که میکنید اول همه ابرو رو بزنید، بعد که نشست بعد اونجا خطوط اضافه تر رو واسش انجام بدید، همون اول کار نزنید.
بعد از اینکه کامل یه دور ابرو رو زدید، رنگ هایی که روی ابرو هست رو پاک کنید کامل، چون ممکن اونا با خون قاطی شده باشه و هیچ تأثیری واسه خطاتون نداشته باشه. همه ابرو رو کامل پاک کنید و بعد از رنگ که توی تشتکتون هست با یه خلال دندون یا میکروبراش تمیز همه ابرو رو آغشته به رنگ کنید. حتما ماساژ بدید روی ابرو که خطوط رو پر از رنگ کنید.